به نام خداوند جان و خرد، که زین برتر اندیشه بر نگذرد. خداوند نام و خداوند جای، خداوند روزی ده رهنمای. جهان را ببین، روزگاری نه آسمان این رنگ را داشت، نه زمین این آرامش را. در آغاز همه چیز ساکت بود. فقط باد می‌وزید و خاک روی خاک می‌نشست. تا اینکه اهورامزدا، خداوندگار دانایی، خواست تا موجودی بیافریند که تاج بر سر بگذارد و زمین را آباد کند. آن موجود کیومرث بود، نخستین انسان، نخستین پادشاه. فردوسی میگوید نخستین به گیتی کیومرث بود، که بر تخت و افسر سرش افسر بود. او نه از پدر و مادری زاده شد، نه کودکی بود. اهورامزدا او را کامل آفرید، با ریشی انبوه، بازوانی ستبر و چشمانی که نورش تا افقهای دور میرفت. درود بر مردمان این سرزمین. ما در آغاز راهی بزرگ ایستاده ایم. راهی برای ساختن جهانی روشن‌تر، آرامتر و شایسته‌تر برای انسان. کیومرث دریافت که تنها نیست، باید برای دیگران پادشاه باشد. پس کوه را خانه کرد، غارها را کاخ. مردم گردش جمع شدند، اما این مردم آدم‌هایی مثل امروز نبودند. کیومرث به مردمان آموخت چگونه از پوست جانوران لباس بسازند و از آتش گرما بگیرند. او نخستین شاه جهان شد، پادشاهی که به مردم پوشیدن، زیستن و آرامش آموخت. ما دیگر در تاریکی زندگی نخواهیم کرد. آتش، پوشاک و دانایی روشنایی راه آینده ما هستند. اولین کسی که از نژاد کیومرث بود، پسرش سیامک. فردوسی او را اینگونه وصف می کند: یکی پور داشت آن خداوند تاج، سیامک به فرهنگ و شمشیر تاج. سیامک نه از زنی زاده شد که از اندیشه پاک کیومرث. او نماد شکفتن اولین نسل انسان بود. اما در تاریکی آن سوی جهان، اهریمن بیدار بود. از روزی که کیومرث تاج بر سر گذاشت، دیو سیاه خواب ندید. یک آرزو داشت: نابود کردن این موجود عجیب که انسان نام دارد. نور انسان باید خاموش شود. اهریمن پسر خود را فرمانده لشکرش کرد. دیوی به نام خزروان با بدنی از آتش و سنگی که هرچه به آن می رسید نابود می شد. لشکریان تاریکی صف کشیدند. نبرد آغاز شده بود. کیومرث پیر بود، نمی توانست بجنگد. اما سیامک پسرش بی‌صبرانه به استقبال لشکر تاریکی رفت. می دانست که شاید باز نگردد. اما فردوسی در خون پدر بود که شجاعت را به ارث برد. خزروان پسر اهریمن قدرتی افسانه‌ای داشت. سیامک ضربه زد، شمشیرش در بدن دیو فرو رفت، اما دیو نخندید. او سیامک را بالای سر برد و بر سنگ کوبید. درید از دو سو، سیه شد جهان، شد آن پاستن کشته از بدگمان. سیامک افتاد. اولین خون در تاریخ زمین ریخته شد. کیومرث فریاد زد، چنان فریادی که کوه‌ها لرزید. فردوسی میگوید: برو بر جهان آفرین برگریست، ز هر گونه فرزانگان موی و تن را به تن دریدند. فرزانگان همان اولین انسانها از غارها بیرون آمدند و دیدند که پادشاهشان بدون تاج بر خاک افتاده است. خون او بی پاسخ نخواهد ماند. اما سیامک بی فرزند نبود. پسرش هوشنگ مانده بود. هوشنگ که تازه مرد شده بود، نزد پدر بزرگ رفت و گفت: ای پادشاه،
اجازه بده بروم و خون پدرم را از دیو بگیرم. کیومرث نگاهش کرد و شمشیرش را داد. این بار اهورامزدا فرشتگان را فرستاد. اولین جنگ آسمان علیه زمین نبود. اولین جنگ خوبی در برابر بدی بود. هوشنگ فریاد زد به نام خداوند جان و خرد و حمله بود. خزروان در برابر هوشنگ دوام نیاورد. فرشتگان بر دیوها تاختند و تاریکی را به عقب راندند. لشکر اهریمن فرار کرد. جیغی از اعماق زمین بلند شد. صدای اهریمن بود که میدانست شکست خورده است. این سرزمین هرگز تسلیم تاریکی نخواهد شد. کیومرث پس از پیروزی 30 سال دیگر زندگی کرد. اما از روزی که سیامک را از دست داد، خنده بر لبهایش ننشست. میدانست که وقت رفتنش رسیده. چو کیومرث بر شد از این تخت عاج، به خاقانیان برنهادش تاج. هوشنگ بر تخت نشست، دومین پادشاه جهان. تاج زرین را بر سر نهاد و به افقهای دور چشم دوخت. سپس با دلی استوار و اراده‌ای بزرگ با خود عهد بست. تا نفسم هست دنیا را از تاریکی پاک می کنم. روشنایی را گسترش می دهم و نام انسان را سرافراز نگاه می دارم. از آن روز آغاز دوران تازه‌ای رقم خورد. قصه کیومرث قصه اولین انسان است. از تاریکی به روشنایی، از مرگ تا تولد دوباره. و این فقط آغاز شاهنامه است. داستان ما تازه شروع شده. اگر دوست داشتی ادامه بدی، لایک کن و سابسکرایب رو بزن. شیر و کامنت یادت نره.